فایل چی باشه این قسمت دیگه یا من ریپورت کارا باشه نه من چه رقم فایل برای شیر کنم با رایت کلیک میکنی با مثلا در این قسمت پراپرتیز میری باز قسمت چی وجود داره شیرینگ باز کجا ادوانس شیرینگ این باز یک تیک میکنی اوکی میکنی باز رقم است کلوز شیر شد چی فکر میکنی اون نفر رفت نه این رقم نیست دیگه مثل واتساپ ولی چیز سند کنی رقم یک چیز نیست اگر نفری که فایل اکسس داره میخواد اکسس کنه صحیح است اون شما فرض کنید که اون نفر دینی است و کامپیوتر ما کدام است این کامپیوتر ما سیندیج است اولو چی رقم فایل اکسس کنه نه بفهمید چی رقم اکسس کنه باید این نفر که میخواد فایل اکسس کنه چی کنه باید برای صفحه رن باید بکسلش نوشته کنه این یکی از تمام کامپیوترها از خود آی پی آدرس دارن مثل که موبایل ها از بخاطر کانکشن چی کار دارن سیم کارت فهمید رقم واسه در نتورک بخاطر کامپیوترها برای خود ارتباط بگیرن چی کار دارن آی پی آدرس سیم کارت ما شما میخریم با موبایل میندازیم نه باز آی پی رو چی رقم بخریم نه دیگه بیشتر ما شما گفتیم رقم آی پی رو برام پرایوت نگم بیشتر شینی پرایوت آی پی دیگه چی رقم واسه پابلیک آی پی بهتون بسیار واضح بگویم وقتی استفاده میشه که بخوای اینترنت بگیری فهمید رقم واسه پرایوت چی وقت یعنی نیم مرحله داخل کمپانی است نی 50 دلار کمتر از کلش آی پی چی رسانی کو آی پی پرایوت حالا بکسلش نشته میکنی باز آی پی کی رو میزنی اون نفره که میخوای چی کنی مثلا دیگه ازش فایل بگیری شما این قسمت فهمید چی فکر کنین این قسمتا شما این قسمت سرچ فیسبوک فکر کنین چی قسمت سرچ فیسبوک بجای اینکه مثلا نام نفر نشته کنم چی نشته میکنم آی پی نفره اگر بخوای پروفایل یک نفر ببینی اون فیسبوک باید چی کنی دیگه باید نامش نشته کنی امی که انتر کردی باز پروفایلش میاد نه بعد پروفایلش انتر شوی باز کل پروفایلش میاد چیزایی که شیر کرده فهمیدی رقم است اول نفر چی کرد بیشتر یادتان است او شیر کرده بود اگر این نفر بخواد که ببینه باید چی کنه باید این قسمت آی پی شبته که داخل پروفایلش شوه داخل پروفایلش که شدی باز چی میبینی کل فایلش میبینی بله اون فولدرهایی که شیر کرده کلش میذاری کپی کنی برای خود طریقه شیرینگ به این شکل میشه خوب گپ دکجا بودک آیا ما شما فلش از منزل چرا منزل اول آوردیم ما آوردیم از طریق علمی نتورک ما شما چی کردیم دیگه سیگنال ما شما چرا نتورک میگیم بخاطر چی وجود داره گروه از کامپیوترها وجود داره نه گروه از کارمندا وجود داره هرشون چرا کلشون یک هدف دارن مثلا ما یک کمپانی کار میکنن آیا شیرینگ انفورمیشن شد بله دیگه هدف ما شما از نتورک چی بود گفتیم شیر ریسورس یک دانه پرنتر بخر اون پرنتر که از آی پی ست کو هر کامپیوتری که بخواد چی کنه مثلا دیگه پرنت کنه فقط کافیه چی رو بفهمه دیگه آی پی پرنتر رو بفهمه که کارش جور است دیگه و ان شاء الله مطلب چی رقم است پس از یک پرنتر چند نفر استفاده کرد 20 نفر اینا ما شما چی میگیم شیرینگ ریسورسز